درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به 3 سوال می‌خواستیم پاسخ بدیم. یک، زلزله ژاپن. دو، چرا به ایران حمله نظامی نخواهد شد؟ و سه، چرا ایران مرکز ثقل جهان و اصفهان مرکز جهان است؟ ما همیشه در مورد این موضوعات صحبت کردیم و در مورد عواملش خیلی به هر صورت بحث و گفتگو کردیم، ولی خب بعضی‌ها فراموش میکنن. ما گفتیم که در آینده اقتدار به معنای عبور لوله‌های گازی، همین لوله‌های انرژی و اطلاعاتی هست و هر کشوری که بتواند سهم بیشتری از این به حال لوله‌های ارتباطی و انرژی رو در خودش جای بده میتواند به عنوان یک ابرقدرت عرض اندام کنه. برای همین موضوع خواستم امروز برای پاسخ دادن به سوالایی که اول موضوع خدمتون عرض کردم صحبتی داشته باشیم و یک مقدار شفاف سازی کنیم که اصلا ببینیم واقعیت اصلا چیه، چرا اینقدر اینترنت برای نظم نوین جهانی حائز اهمیت هستش و زمانی که حوثی ها اعلام میکنن میخوان اینترنت جهانی رو قطع کنن، انگلستان، امریکا و بعضی از کشورهای اروپایی لشکرکشی میکنن و خیلی ها مسائلی که در زیر واقعیت های این خطوط ارتباطی پنهان هست. برای این موضوع خواستم از یک نقشه که تقریبا ساده است استفاده کنم و توضیح بدیم که اصلا این خطوط ارتباطی چگونه ایجاد شده و ما اینترنتی که الان بنده در تهران و شما در شهرهای مختلف استفاده میکنین چگونه به دست ما میرسه. اول از همه این نقشه به هر صورت فیبر نوری هستش که در زیر اقیانوس‌ها و دریاها کشیده شده و اینترنت رو به تمام جهان مخابره میکنه. در حال حاضر 90% از اینترنت جهان به واسطه این کابل هایی که در زیر دریا هست به هر صورت در تعامل هستن و در ارتباط هستن و 10% هم به واسطه اینترنت های ماهواره‌ای هست که حالا مطمئنا در آینده بیشتر خواهد شد. برای همین امنیت این شبکه ها بسیار حائز اهمیت هستش و شرکت های فرانسوی، امریکایی و چینی بیشترین سهم رو دارن. فرانسه با 41%، آمریکا با 25%، شرکت امریکایی و چینی کمتر از 10% و چند شرکت دیگه هستن که حالا موضوع بحث ما نیست و تلاش میکنیم در یک موضوع دیگه با کارشناس امر در این مورد صحبت کنیم. پس بدونید، این اینترنتی که ما الان داریم، بر فرض مثال اینترنت های ما از چابهار، بندر جاسک و بندر عباس، این خطای فیبر نوری وارد ایران میشه و به واسطه مسیر زمینی که به حال دولت‌ها میکشن اینترنت به دست ما پمپاژ میشه. حالا ما میگوییم چرا میگیم ایران مرکز ثقل جهانه؟ ما میایم یه دونه دیگه از آپشن‌های این نقشه رو فعال میکنیم که شبکه‌های زمینیه. من این رو ترجمه فارسی کردم که متوجه بشید. شبکه زمینی که همونطور که دقت میکنید این شبکه از دو به صورت خط به صورت ارتباطی در داخل ایران رد شده. نشان کنید از چابهار اومده رد شده. یعنی اگه بخوایم برسیم به موضوعات مناقشات سیستان هم به این هم باید برسیم. از این موضوعات بگذریم و میبینیم که عملا یک قلبی در مرکز ثقل جهان هست که اگه شما دقت کنید در خاورمیانه هیچ کشوری به صورت دارای خطوط انتقال اینترنت در جهان مثل ایران نیستش. ببین عربستان و پاکستان، افغانستان شما ببینید و حالا چندین نقاط فعالی هستن که این اینترنت رو کنترل میکنه و شبکه‌ای هستن مثل روتر که این برصد کنترل و امنیت اینها توسط ایناست. یکی حالا در قم هست، شرکت امین که حالا اطلاعاتی دربارش نداریم و چند شرکتی هم هستن که در تهران هستن که این شرکت IPM و شبدیز تلکام نتورک که اینها در داخل ایران فعال هستن و این پروژه رو نظارت میکنن. این پروژه قبل از اینکه بر صورت این خطوط ارتباطی کشیده بشه مهمترینش امنیته. پس اگر قرار بود به ایران حمله نظامی بشه یا بر صورت امنیت ایران دستخوش تغییرات قرار بگیره، این خطوط در داخل ایران کشیده نمیشد. و اگر هم دقت کنید ما دقیقاً اصفهان رو در مرکز ثقل اینها داریم. یعنی اگر اینو نقشه رو که بکشیم جمع کنیم و نگاه بکنیم ببینیم ایران به عنوان مرکز جهان میشه ازش نام بود که در خطوط اینترنتی داشت کشیده شده و اکثر جنگ ها که اصلا در منطقه هست ما یه نگاهی بکنیم ببینیم یکی از دلایلش خطوط گازی و یکی دلایلش کشیده شدن خطوط های فیبر نوری هستش که از به قول زمینی عبور میکنه. این مثلا شما برای جنگ غزه رو ببینید،
فیبر نوری تا رفح اومده. رفح همون دروازه بین غزه، تنها راه ورود و خروج مردم غزه به خارج است و امروز می‌بینیم که یک پروژه فعال در اینجا در خان یونس داخل، یعنی باید این مسیر عبور کنه و خودش رو برسونه به این مرکز تل‌آویو که بتونه بوست کنه، چون اینها نیاز دارن به مرکز 60 تا 70 کیلومتر، مثل روتری که در شما در خانه میذارید. این مرکزها باید اینها رو بوست کنن که قدرت اینها کماکان اضافه بشه، بتونه سرعت رو در بالاترین حد نگه داره. و حالا نگاه که بکنید مثلا در سودان هم الان اگه درگیری هست، میبینید که خطوط اینترنتی فیبر نوری کشیده شده و مهمترینش حالا همینه که میبینید که الان به حال درگیری هست. مهمتر از حمل و نقل بین‌المللی ارتباطات است. یعنی اگه شما نگاه بکنید تمام خطوطی‌های مشترک، ببین الان این شرکت سیکام امریکاییه، به هر صورت این شرکت امریکاییه و این بخش سیکام امریکاییه و این شرکت فرانسویه، یعنی پیس کابل. برای همین این مناطق حائز اهمیت هستند و زمانی که اعلام کردن که میخوان ارزم به حضور شما که اینترنت رو قطع کنن، کشتی‌ها اومدن. یعنی این یک به هر صورت خط قرمز بازی جهانی هستش که کسی اجازه چنین کاری رو نداره. یعنی با هر وضعیت هم جوریه که اگر یک کابل قطع بشه مطمئناً در اینترنت کل جهان تاثیر میذاره. در دنیا هم الان رقابت برای ایجاد چنین کابل هایی هستش که برای همین دیدیم که شرکتی مثل هواوی توسط امریکا تحریم شد و الان عملا چند شرکت مخصوص هستن که به هر صورت این فیبر نوری رو تولید میکنن که یک سریشون برای گوگل و متا و شرکت مایکروسافت تولید میکنن، یک سریشون برای شرکت های دیگه. حالا میگم این بحث رو نمیخوام وارد جزئیاتش بشم، خواستم این رو درباره کلیات صحبت کنیم. پس ببینید کشور ما عملاً یک هاب اطلاعاتی هستش که خطوط فیبر نوری زمینی از این کشور گذشته و از اون ور به سمت آذربایجان از این ور نگاه بکنید. یعنی عملاً ما در این بازی هستیم. برای همین هر کسی در داخل ایران که می‌بینیم این اواخر تلاش میکنن همدیگر رو افشا میکنن و جنگ قدرت هست برای اینکه بتونن، چون در دولت‌های به حال آینده باید تک قدرتی باشه که بر اساس نظم نوین جهانی باشه، یعنی لابی‌های مختلف باید حذف بشن و یک المان واحد در داخل کشور بمونه که بتواند بر اساس فرامین جهانی رو پیاده سازی بکنه. در سرتاسر جهان چنین اتفاق افتاده. الان داریم می‌بینیم نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هم خود جمهوری اسلامی داره میفروشتش. الان تو بیروت برسون چند فرمانده حماس رو زدن، سلیمانی رو زدن، اونور واگنر رو زدن. برسون اتفاقات زیادی افتاده که بازم به این بحث نیست. حالا می‌بینیم در ژاپنی که امروز صحبت کردیم و دیدیم که زلزله عجیبی که داره اومده به چه دلیل بوده. ما بیایم چیز زلزله رو روشن می‌کنیم. می‌بینیم اینجا پروژه ها معیوبه، یعنی در حال کارگزاری. یعنی جاهایی که شما می‌بینید الان زلزله در حال اومده، جغرافیایی که زلزله اومده در این مناطق هست، اینها پروژه هایی که باید وصل بشه به این سیستم. برای همین می‌بینید اینا به واسطه انفجارهایی که ممکنه کف دریا باشه به واسطه به صورت هارپ اینها رو ایجاد میکنن که بتوانن این به صورت اون کابل های فیبر نوری رو در درون دریاها رد بکنن و بعضی مواقع که می‌بینید در سراسر اینترنت جهان هم به مشکل برمیخوریم به خاطر به صورت بعضی موقع تعمیراتی هست. برای همین اگر نگاه بکنیم الان این خط نارنجی که داریم می‌بینیم که کشیده می‌شده از روسیه و ژاپن و کره رو به متصل میکنه و از اون به ژاپن میرسه با عیب مواجه هست که در حال که این به نظر من تحلیل من اینه که یکی از دلایلی که زلزله با این شدت و با این مدت عملاً بی سابقه بوده که می‌بینیم به مدت زمان طولانی در ژاپن رخ داد، یکی از دلایلش چنین مسئله‌ای بوده. این یک کوتاهی بودش در مورد بازی‌هایی که ما باید بدونیم و بدونیم که جنگ در کجای جهان در حال شکل‌گیری هست و چرا من میگم جمهوری اسلامی امکان تغییرش نیست. در کشوری که چنین خطوط ارتباطی گذاشته مهمترین المانش امنیت است. در داخل جمهوری اسلامی باید یه تغییر ظاهری رخ بده که مردم احساس کنن انقلاب شده، ولی اون چیزی که شما فکر کنید میگن اسرائیل حمله میکنه به ایران رو میزنه، عملا نه. این یک بازی از شریانی هستش که به جهان ارتباط داره و این شریان امکان تخریبش نیست. بازی‌هایی هم که در داخل ایران می‌بینیم، چون به حال شما ببینید وقتی شما این اطلاعات یعنی این خطوط اطلاعاتی داشته باشین عملاً به یک گنج لایتناهی دسترسی دارین که میتونید تمام اطلاعاتی که از این خطوط عبور میکنه رو داشته باشین. به عنوان جاسوسی میشه استفاده کرد.
زمانی که میان میگن مثلا اینترنت ایران رو ملی کردن، که دلایلش این بودش که به خاطر محفوظ ماندن چنین خطوطی هست از حمله سایبری، و همین طرح صیانت در داخل ایران اجرا شد. و الان هم که شما ببینید صحبت‌های هکرها به وجود میاد، مثلا اسنپفود رو هک میکنن، اینها باج خواهی شرکت‌های مختلفی هستش که در این بازی از این بازی اطلاع دارن، و به هر صورت شما اگر در داخل این مسیرها باشید میتوانید اطلاعات جهانی رو، به حال اطلاعات نظامی، امنیتی، اقتصادی رو در سرتاسر جهان بدونید. برای همین بعد اینها مهم حفاظت لازم و ازشون به عمل میاد. برای همین خیلی از شرکت‌های امریکایی چینی‌ها رو تحریم کردن، به خاطر اون امنیت شبکه هستش، و چون این کابل‌هایی که در زیر دریا هستن به مراتب حساس هستن و تخصصی هستن و چند شرکت معدود در جهان هستن که میتونن تعمیرشون کنن. به هر صورت یکی از مواردی هستش که تمام کشورها به هر صورت نسبت به این مواضع حساسن که اطلاعاتشون عملا توسط هکرها به سرقت نره. این یک کوتاهی بود در مورد چنین سوالاتی که مطرح کردیم: زلزله ژاپن و ایران مرکز ثقل جهان و اصفهان نصف جهان.